چقدر که میخوایم در موردش صحبت کنیم میرسه به adjective clause ها که با whose، where و when میخوایم الان استفادهشون کنیم. 4 تا جمله به هم داده، گفته اونایی که درسته رو علامت بزن، اونایی که غلطه هم که بگیم دلیل اینکه غلط بوده چیه. جمله اول گفته I have a friend. خب این بخش اولش این جمله درسته. I have a friend. His purpose in life is to help others. هدفش اینه که به دیگران کمک کنه. هیچ غلطی نیست اینجا از نظر گرامری. بعدی گفته I have a friend whose purpose in life is to help others. اینم دوباره ایرادی نمیتونم ازش بگیرم. I have a friend who his purpose in life is to help others. اما این قسمتش خیلی عجیبه. Who his purpose، یعنی انگار اومده جمله 1 و 2 رو با هم قاطی کرده، به همون جمله 3 رو داده. نمیتونی هم بیای از who استفاده کنی هم بعدش his بیاری. تا اینجا فهمیدیم که کلاس ها رو چجوری درست میکنیم دیگه. اینم یا باید میگفته I have a friend whose purpose in life is to help others، یا مثل جمله اول میگفته I have a friend نقطه ادامه جمله his purpose in life is to help others. I have a friend that his purpose in life is to help others. اینو ببینیم میتونید تشخیص بدید درسته یا نه. 4می رو خودتون بگید. خب ما با WH question ها که آشنایی داریم که چی میشه که از whose استفاده میکنیم، چی میشه از when و where استفاده میکنیم. whose میدونم که possession رو نشون میده، یعنی مالکیت رو نشون میده. مثل چی؟ I know the man whose bike was stolen. نشون میده که این دوچرخه مال این آقا بوده. بایک برمیگرده به این آقا، مال این آقا بوده. The student whose composition I read writes well. برمیگرده به این student، برای این student بوده، برای این دانش آموز بوده. حالا اصلا چی میشه که از whose استفاده میکنیم؟ خودمون گفتیم که whose برای پوزیشن و مالکیته. Whose is connected to a noun. همونطور که گفتیم برگشت به این آقا، این برگشت به این دانش آموز. و یه نکته‌ای که برعکس that که گفتیم که that رو میتونی یه وقتایی نیاری، مثلا وقتی داری صحبت میکنی حالا نمیخواد that رو بیاری، ولی whose رو نمیتونی حذفش کنی. الان مثلا ببینید اگه من حذف کنم این شکلی میشه I know the man bike was stolen. خب یه جمله ناقصیه دیگه. این whose اومده این وسط که مالکیت این دوچرخه رو نشون بده، نشون بده این دوچرخه مالکیه. The student، بیام whose رو نگم این شکلی میشه The student composition I read writes well. دوباره اینم جمله ناقص میشه. پس حتما حواستون باشه که whose رو مثل that حق ندارید حذفش کنید تحت هیچ شرایطی. یه نکته خیلی مهمی که اینجا گفته در مورد whose و whose. ببین این whose اول که گفته در مورد مالکیته، این دومی who is. این دوتا رو با هم یه موقع قاطی نکنید. این who is، این whose. که حالا البته میتونه یا who is باشه یا who has باشه. مثلا that's the boy whose parents you met. این به possession مربوطه، اینجا یه پی میذارم. That's the boy who's in my class. میشه that's the boy who is in my class. That's the boy who's been living with our neighbors since his mother became ill. این میشه who has been
پس فقط به خاطر اینکه تلفظشون یکیه مثل همه، یه موقع نهید فکر کنید این دوتا با هم یکی هن. whose و whose که حالا یا who is یا who has کاملا با هم دیگه فرق دارن و توی adjective clause اینجا ما داریم در مورد whoseی که مربوط به مالکیت صحبت میکنیم و whose رو در ابتدای adjective clause هم میارم. I know the man whose bike was stolen. این میشه adjective clause. Change the words in blue to a clause with whose. بخش اول جمله بوده A coworker drives an old taxi to work. بخش دوم Her parents own a taxi company. این شده A coworker whose parents own a taxi company drives an old taxi to work. یه دور دیگه من بالا رو براتون نشون بدم که متوجه بشید اینجا باید چی کار کنیم. همین جمله A رو میگیم. ببین I know the man his bike was stolen. میخوام تبدیلش کنم به adjective clause. جمله اولم رو دست نزدم. I know the man همون مونده. بعد اونجایی که داره در مورد مالکیت صحبت میکنه به جای his به جای her میام از whose استفاده میکنم. پس دیگه نمیام بگم his bike was stolen. نه یا از این استفاده میکنی یا از اون. اینجوری نیست که بتونی از جفتش استفاده کنی. اینجا هم همینه. A coworker drives an old taxi to work. Her parents own a taxi company. A coworker whose parents own a taxi company drives an old taxi. The workers got a bonus. Their department had the most sales. The workers میام به جای their whose میذارم میشه whose department had the most sales got a bonus. The hospital is temporarily closed. Whose healthcare workers are on strike. این میشه به جای its healthcare workers are on strike. خب اینم اگه براتون سوال این چرا آپوستروف نداره، این برای اینکه it is نیست، این it هم اینجا برای مالکیت اگه براتون سواله. صفحه بعدی 281 اکسرسایز 19. Complete the sentences with who or whose. این خیلی خوبه. میتونیم تفاوت بین who و whose رو ببینیم. who اول اشاره به چه کسی، whose دوم به مالکیت. I know a doctor. جای خالی last name is doctor. یه دکتری رو میشناسه که فامیلیش هم دکتره. خب اینجا باید بگم who یا بگم whose؟ میگم whose برای اینکه مالکیت داره در مورد اینکه فامیلیش میشه فامیلی او، نشون دهنده مالکیت اون فامیلی توسط اون دکتره. I know a doctor جای خالی lives on a sailboat. ولی اینجا میگم who برای اینکه اصلا در مورد مالکیت نیست. دارم که یه دکتری رو میشناسم که فلانجا زندگی میکنه.
The professor جای خالی teaches art history is excellent. میگم who اصلا بحث مالکیت اینجا نیومد وسط. The professor اینجا میگم whose course I almost dropped is excellent. حالا یه تفاوتی اینجا خودتون میتونید ببینید. ببین وقتی اومدم از whose استفاده کردم بعدش noun اومده، وقتی از who استفاده کردم بعدش verb اومده. اینجا noun اومده، اینجا verb اومده. به این شکل هم میتونید تشخیص بدید. I apologize to the man. Coffee I spilled. Whose coffee؟ هم بگم قهوه اون آقا، پس مالکیت noun هم هست. I made friends with that man who is now in my math class. بعدش فعل اومده، پس از who استفاده میکنم. خب تا اکسرسایز 23 پیر ورک و لیسنینگ و اینترویو و اینا که نمیتونیم انجام بدیم اینا رو رد میکنیم. میرسیم به حالا میخوایم برسیم به اینکه در مورد مکان یک چیزی توی adjective clause بگیم. اینو چجوری باید استفاده کنیم؟ چه قوانینی داره؟ دوباره مثل that میتونم حذفش کنم یا نه؟ where که میدونیم به یه مکانی اشاره میکنه. حالا میتونه در مورد یه شهر، city، country، کشور، روم، یک اتاق، house، یک خانه، به اینا اشاره کنه. مثل the building is very old. He lives there. میگم the building where he lives is very old. حالا نکته که اینجا داریم اینه که اگه اومدی از where استفاده کردی دیگه حق نداری از حرف اضافه استفاده کنی. یعنی مثلا من نمیام بگم the building where he lives in is very old. اینو براتون علامت میزنم. این تنها چیزی که اینجا خیلی مهمه. ولی اگه where استفاده نکردی از حرف اضافه باید استفاده کنی. مثل چی؟ مثلا میتونی بگی in which. مثلا اگه بگم the building which he lives in is very old. یا the building in which he lives is very old. خودش هم گفته in which رو توی حرف زدن اونقدر استفاده نمی‌کنی. چیزی نیست که زیاد بشنوی. بیشتر آکادمیکه، یعنی توی رایتینگ و اینا استفاده میشه. اگه برای صحبت کردن میخوای یا از where استفاده کن یا which یا that یا اصلا هیچی نگو. پس اینا شد. The building where he lives is very old. از where استفاده کردم پس دیگه حرف اضافه نمیذارم. The building in which he lives is very old. The building which he lives in is very old. The building that he lives in is very old. و آخری the building he lives in is very old. پس اگه از هیچی هم استفاده نکردی باید از این استفاده کنی. سوال پایینش رو ببینید. صفحه 282 یک رو خودش حل کرده. ما 2 رو میگیم فقط. 2 تا جمله داده گفته کامباینش کن و جمله دوم رو به عنوان adjective clause استفاده کن. That is the special book. My daughter puts her money there. این دومی میشه adjective clause. اولی هم که main clause همونه. حالا من شماره 2 رو میگم. This is the mattress. این main clause هم قراره باشه. My grandmother hid some money there. این میشه adjective clause. خب حالا میخوام کامباینش کنم. میام جمله اول رو میارم. میگم
is the mattress. دست نمیزنم بهش تا اینجا. حالا میخوام مکان یک چیز رو نشون بدم. میگم یاد گرفتم که بعد از where استفاده کنم. بعد میگم که گفتیم که وقتی از where استفاده میکنیم دیگه از حرف اضافه بعدش استفاده نمیکنیم. پس دیگه حرف اضافه نمیذارم. میگم this is the mattress where my grandma hid some money. خب حالا گفتیم که با روش‌های دیگه هم میتونیم بگیم دیگه. گفتیم مثلا میتونیم بگیم in which. میگم this is the mattress under which هرچه من ناخونم بلنده هرچی تایپ میکنم و غلط میشه. in which my grandma some money. دیگه چه روشی بود؟ اینکه فقط از which استفاده کنم. اون چه شکلی میشه؟ اون موقع باید under رو بیارم. میشه this is the mattress which my grandma with some money under. که میتونستم اینجا بگم به جای which میتونستم بگم that یا میتونستم هیچی نگم که بازم در نهایت این under رو نیاز داشت. خب حالا یه دونه دیگه تمرین حل کنیم. میشه اکسرسایز 26. همین بعدیشه. گفته از where which یا in which استفاده کن. The house is very old. We want to buy it. The house جای خالی we want to buy is very old. اینجا چی میتونم بذارم؟ ببینید گزینه هایی که داشتیم اینا بود. Where, which, in which. کدومو بذارم اینجا؟ میگم اینجا which. The house is very old. We live there. The house جای خالی we live is very old. The house where we lived is very old. و دومی the house in which we live is very old. و گفتیم که برای where حرف اضافه نمیارم. حالا میرم دومی. The town is a nice place. The town is a nice place to visit. I grew up there. The town جای خالی I grew up is a nice place to visit. میگم where حرف اضافه دوباره نمیخواد. بعدی The town I grew up is a nice place to visit.
حرف اضافه میخواد میگم in which. یا حالا میتونستم بگم the town which I grew up in is a nice place to visit. ولی خب اینجا چون برامون اینجا دیگه جای خالی نذاشته، اینجا بعد از in which استفاده کنیم. The town is a nice place to visit. It is near us. The town which is near us is a nice place to visit. سومی The room is empty. It is in the basement. The room میخوام بگم اون اتاقی که توی زیرزمینه خالیه. میگم the room جای خالی is in the basement is empty. این آورده پس نمیتونم where بذارم، فقط میگم which. The room which is in the basement is empty. The room is unheated. I sleep there. The room. حالا اینجا چی بگم؟ بگم which، بگم in which، بگم where. میگم where چون حرف اضافه هم نیاورده. where. The room دیگه میتونم in which هم بگم که حرف اضافه شو باید بیارم. چهارمی The park is next to the shopping center. It has a nice soccer field. The park جای خالی has a nice soccer field is next to the shopping center. خب میگم which. The park is now a shopping center. I met your dad there. The park where I met your dad is now a shopping center. The park in which I met your dad is now a shopping center. خب برای سوال بعدی هم 27 دیگه خیلی، یا اصلا میتونم اینجا براتون بذارم روابط یکم روی صفحه خواستید عکس بگیرید. میشه 27 صفحه 284. خب اگه جوابا رو برای خودتون برداشتید بریم ادامهش. بخش آخر این ویدیومونم در مورد when هستش که توی adjective clause استفاده میشه. حالا چی میشه که از when استفاده میکنم؟ when که دیگه میدونیم برای تایم و زمان استفاده میشه. مثلا برای year، برای سال، روز، زمان، قرن، کلا هر چیزی که به تایم و زمان مربوطه. I'll never forget the day I met you then. I'll never forget the day when I met you. I'll never forget the day on which I met you. I'll never forget the day that I met you. یا هیچی نمیگم، میگم I'll never forget the day I met you. خب اینجا چه تفاوتی میبینید؟ خب اومده در مورد استفاده از حروف اضافه توی adjective clause وقتی که داریم در مورد زمان صحبت میکنیم گفته. میگه حرف اضافه به اضافه which استفاده میشه، وگرنه تحت هیچ شرایطی از حرف اضافه استفاده نمی کنیم. اگه هم از on which استفاده کردی یا حالا حرف اضافه به اضافه which، این یه حالت خیلی خیلی فرمالشه. یعنی وقتی داری که با یکی صحبت میکنی رو در رو، بعد مثلا فرمال نیست، حالا دوستت یه آدم آشناییه، نه یا بگو on which، بیا از when استفاده کن، از that استفاده کن، یا اصلا از هیچی استفاده نکن. پس چی شد اینجا؟
نکتهش این بود که اگه از which استفاده کردی قبلش باید حرف اضافه بیاد، در غیر این صورت نمیاد. و اگه از این شرایط استفاده کردی حالت خیلی خیلی فرمالیه. اکسرسایز 29 میگه حرف اضافه مناسب رو بذار. اینجا چیزی که باید بدونید اینه که حرف اضافه ها چی هم؟ مثل at، in، on که حالا من براتون یه خلاصه اینجا نوشتم. اول از روی این میخونم براتون، بعد جواب سوالا رو میگم. مثلا من از at که یا استفاده میکنم، at برای مثلا ساعت، مثلا میگم at 6 o'clock، پس میشه clock times. این یه چیزی بود که توی کتاب نبود، ولی خب به نظرم وقتی این سوالو گذاشته برای اینم میذاشت، برای همین منم اضافه تر میگم. اگه نمیخواید میتونید این قسمتش رو رد کنید. meal times، یا مثلا یه سری time phrases مثل at night. دیگه این رو داریم، این برای parts of the day. months، seasons، years، centuries، decades. بعدی آن رو دارم. آن رو برای روزها استفاده میکنیم، یعنی days و dates. مثلا آن Monday. اومده گفته Monday. خب Monday چیه؟ Monday یه روزه. گفتم که برای days میام از آن استفاده میکنم، پس اینجا میگم on Monday. بعدی داره ساعت رو میگه، برای ساعت گفتم از at استفاده میکنم. بعدی داره یه سال رو میگه، برای سال از این استفاده میکنم، همونطور که اینجا گفتیم years، این استفاده میشه. بعدی جولای یک ماهه و براش از این استفاده میکنیم. قسمت B هم برای همین سوال پارت دومش گفته با when و which این جمله ها رو باید کامباین کنیم. میگه 75 دقیقه زمانیه که هواپیماشون میرسه. خب اینو چجوری میتونم بگم؟ is the time when the plane arrives. یا میتونم بگم the time which. بعد گفتم که برای which باید قبلش حرف اضافه بیاد، میگم at which their plane arrives. پس اینجا ببین، تنها چیزی که باید یادت نگه داری اینه که حرف اضافه فقط و فقط با which استفاده میشه، اونم فقط قبلش. برای اکسرسایز 30 یه دونه سر هم براتون میگیم که دیگه حالا اونقدر طولانی نشه. This used to be a movie theater. I was young then. قسمت اولش رو که کاری ندارم. This used to be a movie theater. برای ادامهش به جای این I was young then میام میگم when I was young. یا مثلا برای بعدی We like the restaurant. You could get a good meal for a great price. به main classش کاری ندارم، میگم where you could get a good meal for a great price.